آیا ای تاجیکستان بهتر از جان، بسازم دشمنت بر خاک یکسان. نگهبانت منم از صبح تا شام، بمان آسوده ای ملکی دلیران. وطن در مرز تو من پاسبانم، تو را حافظ به نرخی جسم و جانم. مرا چون قول و سوگند هست یکتا، کفیلت ای وطن تا جاویدانم. منم سربازی با ناموس و با آر، نهان دارم هزاران سیر و اسرار. وطن فخرت به سربازی دلیرش، همه عالم بود از ما خبردار. اگر عسکریم و اگر افسریم، نگهبان امن وطن مادریم. به حفظ وطن جان نثاریم ما، برای وطن جان سپاریم ما. به ما تا بود صلح در روزگار، سخنهای فردوسی باشد شعار. همه تن به تن سر به کشتن دهیم، از آن به که کشور به دشمن دهیم.